ندارم عزیزان. جاهلیت به قدری زیاده، جاهلیت در دوره آخرالزمان تعبیر به جاهلیت شده. جالبه، تعبیر به جاهلیت شده و داریم که اهل بیت فرمودن اگر پیامبر در ابتدای اسلام، اینو قبلا خوندم، در ابتدای اسلام اگر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم و جان من فدای رسول الله، اگر حضرت در ابتدای اسلام مقابله میکردن با افرادی که چوب و آهن و سنگ و فلان رو میتراشیدن و با همون سجده میکردن، در آخرالزمان امام مهدی با افرادی روبرو میشه که جاهلیت اینا از این افراد بدتره، چون اونها قرآن رو میارن بالا و مقابل صاحب قرآن میخونن، مقابل امام مهدی که صاحب قرآن میخونن میگن تو اون نیستی به دلیل این آیه قرآن. حدیث رو ببینیم در غیبت شریف نعمانی حدیث در صفحه 307 این غیبت نعمانی، اینم 307 مقابل چشمان شما حدیث رو من میارم، خودتون ببینید، خودتون حدیث رو ورق به ورق، صفحه به صفحه و خط به خط ببینید با دقت بالا. این حدیث میبینید، این رو من این قشنگ بزرگترش کنم که واضح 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 باشه. حدیث رو ببینید، غیبت نعمانی باب 17 حدیث اول میبینید سمعت ابا عبدالله فضیل ابن یسار میگم از امام صادق، از امام بر حق ما امام صادق شنیدم که یقول و میفرمون ان قائمنا اذا قام، همانا قائم ما اهل بیت، اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم، السلام علیک یا بقیت الله فی ارضه. وقتی امام مهدی قیام کنه اذا قام استقبل من جهل الناس، یعنی مقابله میشه، رو در رو میشه نسبت به جهل مردم، اشد مما استقبله رسول الله صلی الله علیه و سلم من جهال الجاهلیه، شدیدتر از جهلی که جهال جاهلیت داشتن امام مهدی رو در رو میشه با جهل مردم آخرالزمان. اشد میدونید چیه دیگه؟ اشد افعال تفضیله. شما یه بار بگین که شدید، یه بار میگید اشد. شدید یعنی شدید، اشد یعنی شدیدتر. یه بار میگید عالم یعنی کسی که علم داره، ذو علمه. یه بار میگید اعلم یعنی عالمتر. بر وزن افعال تو عربی که میاد در صرف بهش میگن افعال تفضیل. اشد یعنی شدیدتر. این جهالتی که امام مهدی میبینه از مردم، این جهالتش اشد از جهالت جاهلیت اولا. ادامه رو ببینیم، سوال رو ببین فقط. قلت فضیل میگه عرض کردم کیف ذاک، آقا یعنی چی جوری میشه این اتفاق؟ مگه میشه؟ مگه داریم؟ قال امام فرمود ان رسول الله صلی الله علیه و سلم اتى الناس، رسول الله وقتی اومد مبعوث شد رفت پیش این مردم ابتدای اسلام، هم یعبدون الحجاره و الصخور و الایدانه و الخشب المنحوتة. پیامبر وقتی رفت سراغ اون مردم ابتدای بعثت، اونها داشتن عبادت چی میکردن؟ حجارت میکردن، سنگ میپرستیدن، صخره رو میتراشیدن میپرستیدن، چوب رو میپرستیدن، چوبهای تراشیدن رو میپرستیدن. اما ان قائمنا، همانا قائم ما اهل بیت، حجت ابن الحسن ارواحنا له الفدا، اذا قام وقتی قیام کنه اتى الناس، با مردم روبرو میشه، میره بین مردم و کلهم یتعول علیه کتاب الله، کلهم با سوادا عربی فهم ها کجا هستید؟ کلها یعنی چی؟ تمام مردم مقابل امام مهدی وای نیستن، یتعول تعویل میکنن علیه بر علیه امام کتاب الله، قرآن رو. الله اکبر، قرآن رو طرف باز میکنه میگه آقا این آیه رو دیدی؟ آقا مردم این دروغ میگه، لایو میذاره، تو لایوش میگه خدا ما رو حفظ کن از این اتفاق انشاءالله، خدایا تو رو به حق اهل بیت علیهم السلام، خدایا ما رو حفظ کن در بلیهای آخرالزمان، خدای ما نباشیم جز اون افرادی که برای امام مهدی وای میسیم، ای خدا تو رو به محمد و قسم میدم خداوند ما رو حفظ کن. خیلی سخته، خدا به خدا اصلا به این راحتی ها نیست، مطمئن باشه شرایط خیلی سخت میشه و باید خودسازی داشته باشیم ما. خدا ما رو حفظ کنه، شما رو خدا حفظ کنه انشاءالله. کل مردم الا افراد اقل، اینجا استثناء داره،
یتعول تعویل میکنن علی بر علی امام مهدی کتاب خدا رو، یحتج علیه به تک تک اونها احتجاج میکنن بر علی امام مهدی به اون قرآن، احتجاج حجت بیارن از قرآن. ثم قال سپس امام صادق فرمود اما والله لیدخلن علیهم عدل، اما قسم به خدا قطعا داخل می شود بر اونها عدل امام مهدی، جوف بیوتهم درون خانه هاشون، کما یدخل الحر و الغر، همونطوری که گرما و سرما ورود میکنه به خونه ها عدل امام هم وارد میشه. حدیث بعدی این رو ببینید دیگه، این حدیث همینه ولش کن، چرا بگم من عزیزان. ببینید شرایط به قدری سنگینه که اهل بیت همیشه اینجوری میگفتن که در آن دوره فتنه ها، بلیه ها، امتحانات زیاده و همه مردم الا، همیشه اینجوری میگفتن الا، یعنی نفی میکردن التماس دعا، الا افرادی که ثابت قدم بوده باشن از عالم زر، افرادی که اینا روح یقین در وجودشون باشه. تو دوستان داری روح یقین در وجود باشه؟ سوال از همین کتاب ها وقتی میریم سراغشون سوال کنیم بگیم آقا ما چی کار کنیم، ما فرمودن که باشید بر دینی که اولی هاتون بودن، کلام اهل بیت، باشین بر همون دینی که عرضم به خدمت شما که پیامبر در موردشون چی فرمود. این حدیث حالا من بارها و بارها براتون خوندم، بارها که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرموده بود که در دوره آخر الزمان یا علی وعلم ان اعجب الناس ایمانا و اعظمهم یقینا قوم یکونون فی آخر الزمان. بذارید یه لحظه این رو بیارم، ارزشش رو داره وسط این صحبت. کمال الدین صفحه 320 ببینید رو، شیعیان عزیز، شیعیان گل 320 رو ببینید. این کمال الدین 320 پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم. ببینیم چه میفرماید در صفحه 320 اینجا. رسول الله میفرماید که فی حدیث طویل، در حدیث طولانیه، یه وصیتی پیامبر به امیرالمومنین کردن، اینجا فرمودن که به این فقرش رو بزرگترش کنن. فرمود که یا علی وعلم بدان ان اعجب الناس ایمانا، عجیبترین مردم در ایمان. آقا خیلی حرفه، پیامبری که عقل کل عالم هستیه بیاد تعبیر کنه از یه عده غیر معصوم به این که ایمانشون خیلی عجیبه بلکه عجبه. همین الان گفتم بر وزن افعل بیاد یعنی تر بیار روش، عجب این عجیبترین مردم از جهت ایمان، اینم تمیزه. و اعظمهم یقینا، اینم تمیزه در عربیت. و عظیمترینشون در یقینشون خیلی عظمت داره. کیان اینا؟ قومی هستن که یکونون فی آخر الزمان. نه بله اول زمان نیست، واسه آخر الزمان. اینا مخصوصا در آخر الزمان میان این قوم لم یلحقوا النبی، اینو اصلا با پیامبر ارتباطی نداشتن، من پیغمبر رو که ندیدن. حجبتهم الحجه، حجتم که از اونها در حجاب قرار گرفت. تو امیرالمومنین که هدیمی چی حجت اصل خودشون هم که امام مهدی ندیدن اما ایمان آوردن. انقدر ایمانشون بالا بود که من پیغمبر دارم میگم ایمانشون عجبه، یقینشون اعظمه. فآمنوا بسواد علی بیاض، اینا ایمان آوردن به سیاهی بر سفیدی. از سواد یعنی سیاهی، بیاض یعنی سفیدی. آیا این کلماتی که من براتون میخونم سیاه این سفیدن؟ خب این جعفر ابن محمد عبی، این کلماتی که من براتون خوندم همه سیاهن، قلم سیاه بود، ورق هم که سفیده. تمام شد رفت. عظمت کار اینجاست عزیزان، عظمت کار اینجاست. راه حل همینه، چنگ بزنیم به کلام اهل بیت. زمانی امام مهدی میاد که خب اوضاع رو خدا میدونه چجوری باید باشه. خب قطعا با شیعیان یه اندازه‌ای که اون لشکر برای امام مهدی آماده باشه. 313 تا که محفوظن، اون الباقی، اون 10,000 اولیه، اون حلقه ابتداییه. و شیعه زمانی میتونه به اون حد برسه که مانوس با کلام اهل بیت باشه. شیعیان عزیز، شما رو به خدا بچسبید به کلام اهل بیت که پیامبر فرمود
انی تارکون همون ابتدا فیکم الثقلین یا الثقلین کتاب الله و عترت اهل بیت و تضمین نامه دادن همون ابتدا که هر کی به این دو تا چنگ بزنه گمراه نمیشه حتی یرد علی الحوض تا اینکه بر حوض کوثر بر من وارد بشه تا اون موقع تضمین میدم من. حالا ادامه